ساعت 33 دقیقه بامداد در لندن، 7 در تهران و کابل و 7:30 در دوشنبه. به چشم انداز بامدادی خوش آمدید. من نازنین جاوید هستم. مقررات منع تردد در شماری از کشورهای اروپایی در حال کاهش است، اما فاصله گیری اجتماعی باید رعایت شود. در شماری از کشورها هم استفاده از ماسک در فروشگاه‌ها و متروها الزامی شده. ده ها هزار مسافر در کشورهای مختلف برای پس گرفتن پول پروازهای لغو شدهشان به خاطر کرونا در سردرگمی به سر میبرند. گزارشی هم داریم در این باره. و امروز روز جهانی آزادی مطبوعات است، اما انعکاس اخبار مربوط به کرونا در بسیاری از کشورها تبدیل به چالشی برای سنجش آزادی مطبوعات شده. میپرسیم عملکرد مطبوعات در این دوران چگونه بوده؟ در هر صورت رسانه‌ها هم به لحاظ مالی هم به لحاظ رویکردهای دولت‌ها بعد تو این بحران کرونا وضعیت مساعدی نداشته. پیش از اینها مشروع خبرهای جهان را بشنوید. با درود و صبح بخیر. در آمریکا آمار مرگ در اثر ابتلا به ویروس کرونا از 65,000 نفر بالاتر رفته. این کشور بیشترین تعداد مبتلایان و مرگ ناشی از کووید 19 را دارد. همزمان با ادامه کاهش تعداد مرگ و میر در اروپا، کشورها برای کاهش محدودیت‌های منع تردد آماده می‌شوند. در اسپانیا بزرگسالان برای اولین بار بعد از چندین هفته امکان پیدا کردند برای ورزش بیرون بروند. نخست وزیر این کشور از مقررات وضع شده برای کاهش تدریجی رفع محدودیت‌های رفت و آمد گفت. Las mascarillas en todo transporte público. Por tanto, a partir del próximo 4 de mayo پدرو سانچز میگوید پوشیدن ماسک از روز دوشنبه برای استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی اجباری است. دولت اسپانیا همچنین بودجه 16 میلیارد یورویی برای کمک به آسیب دیدگان از این همه‌گیری اختصاص داده. در بریتانیا شمار مرگ و میر ناشی از کرونا همچنان بالاست و با ادامه این روند پیش بینی می شود این کشور به زودی بالاترین آمار قربانیان را در اروپا داشته باشد. نخست وزیر بوریس جانسون دیروز در مصاحبه با روزنامه سان از وخامت حالش در دوران ابتلا به کووید 19 گفت و اینکه دولت برای مرگ احتمالی او برنامه ریزی کرده بود. وزارت بهداشت ایران می گوید در 24 ساعت منتهی به 13 اردیبهشت 65 نفر به علت کرونا جان باختند و 802 مورد ابتلای جدید شناسایی شده. ارتش سوریه میگوید انفجارهایی در انبار مهمات در شرق هومس باعث بروز تلفات شد، اما حمله هوایی توسط اسرائیل به این مرکز را رد کرده. با این حال گزارش‌هایی از نقش اسرائیل در این حمله منتشر شده. چند ساعت پیش از این حادثه هلیکوپترهای اسرائیلی به مواضع نیروهای مورد حمایت ایران در بلندی‌های جولان حمله کرده بودند. سینا علی نژاد گزارش می‌دهد. ارتش سوریه در بیانیه‌اش که از تلویزیون دولتی پخش شد گفت که شماری غیر نظامی در این انفجارها کشته شدند، اما توضیحی در مورد علت انفجارها ارائه نکرد و آن را فقط به خطای انسانی نسبت داد. با این حال گروه دیدبان حقوق بشر سوریه که در بریتانیا مستقر است از نقش جنگنده‌های اسرائیلی در حمله به این پایگاه در مسیر هومس به پالمیرا خبر داده است. پایگاهی که به گفته این گروه حزب الله لبنان از آن برای انبار کردن موشک و مهمات استفاده می‌کرد. و در پی کشته شدن دست کم 47 نفر در شورش زندان لوسیانوس در حومه شهر گواناره در ونزوئلا، کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل از دولت این کشور خواهان تحقیق در این باره شده. بنابر گزارش‌ها زندانیان به کمبود آب و غذا و ممنوعیت ملاقات به دلیل همه‌گیری کرونا اعتراض داشتند، اما نیروهای امنیتی بر روی آنها آتش گشودند. به برنامه یک شنبه 14 اردیبهشت 1399 برابر با 3 ماه مه 2020 خوش آمدید. من نازنین جاوید هستم و در یک ساعت آینده همراه با مینا جوشقانی تهیه کننده برنامه همراه شما خواهم بود. در آمریکا آمار مرگ و میر در اثر ابتلا به کووید 19 از 65,000 نفر بالاتر رفته، اما برخی کارشناسان میگویند که رقم واقعی میتواند خیلی بالاتر از این هم باشد. از طرف دیگر مقررات منع تردد در شماری از کشورهای اروپایی در حال کاهش است و برخی کشورها استفاده از ماسک در فروشگاه‌ها و شبکه حمل و نقل عمومی را الزامی کردند. ما همکارم سینا علی نژاد در تماس هستیم تا بیشتر در این مورد صحبت کنیم. سینا، از آمریکا شروع کنیم. گزارش شده که آمار مرگ و میر در این کشور در روز شنبه از 65,000 نفر فراتر رفته. با این حال به نظر میرسه که وضعیت در نیویورک همچنان رو به بهبودیه، درسته؟
سلام ناظرین، بله همینطوره، یعنی در 8 روز گذشته آمار مرگ 15,000 نفر بالاتر رفته، زمانی که 24 آوریل 50,000 نفر بود. معنیش اینه که در این فاصله 8 روزه روزانه نزدیک به 1,900 نفر به طور متوسط جانشون رو از دست دادن. یک آمار میگه که روز در 24 ساعت اخیر چیزی حدود 1,700 نفر، نزدیک 1,700 نفر جانشون رو از دست دادند. بنابراین این آمار نشون میده که روند نزولیش ادامه داره، در حالی که همین یک هفته پیش آمار روزانه حتی به 2,700 نفر هم بر اساس یک روایت رسیده بود. بنابراین این خبر خوبی، کم و بیش خوبی برای مقام‌های آمریکایی است. از طرف دیگه سازمان CDC که مرکز کنترل بیماری‌های آمریکاست اعلام کرده که در فاصله یک ماه 8 مارس تا 11 آوریل آمار مرگ در آمریکا در 7 ایالتی که بیشترین آسیب رو از ویروس کرونا دیدن 50% بالاتر از سالهای گذشته بوده، که معلوم نیست همش در اون آمار رسمی که اعلام میشه محاسبه شده باشه. یعنی هستن تعدادی که احتمالاً در بیمارستان‌ها جانشون رو از دست ندادن یا در خانه جانشون رو از دست دادن که ثبت نشدن به طور رسمی. اون هستش که ممکنه اختلافی باشه بین آمار رسمی و آمار واقعی. در نیویورک هم آمار درگذشتگان روز شنبه 299 نفر اعلام شد، که هرچند 10 نفر بیش از روز قبل بود، اما در نیویورک هم یادمون هست که چند هفته پیش آمار درگذشتگان روزانه به 730 نفر هم رسیده بود. و معیار سنجش مهم دیگری که در نیویورک برجسته میشه تعداد کسانی است که به خاطر این بیماری در بیمارستان‌ها بستری میشن. الان کل تعدادی که الان بستری هستن 10,350 نفر، در حالی که یک ماه پیش به نزدیک 19,000 نفر هم رسیده بود. و من به اختصار بگم که الان تعداد حدود بیش از نیمی از ایالات آمریکا شروع کردن تا حدود زیر فشار افکار عمومی ایالات‌های مرکزی و جنوبی آمریکا که محافظه‌کارترن با اعتراضاتی روبرو شدن، شروع کردن به تسهیل مقررات که البته باعث نگرانی مقام‌های بهداشتی این کشور هم شده. خب حالا اگه نگاهی به اروپا هم بندازیم، در اونجا هم کاهش تدریجی مقررات برای مهار این اپیدمی شروع شده. از تازه‌ترین خبرها در اروپا هم برامون بگو. بله، در اسپانیا دیدیم که روز شنبه گفتی اولین بار بود که از روز 14 مارس، یعنی ظرف یک ماه نیم گذشته که تدابیر خیلی سختی برقرار بود، بزرگسالا تونستن بیرون بیان برای ورزش کردن، در حالی که تا پیش از این فقط برای خرید یا رفتن سر کار اگر ضروری بود میتونستن بیرون بیان. البته یک هفته پیش بود که بچه‌های زیر 14 سال اجازه داشتن که بیرون بیان برای بازی کردن. آمار کل درگذشتگان در اسپانیا الان به 25,000 نفر نزدیک شده، که اون رو بعد از ایتالیا و بریتانیا قرار میده. در اروپا میدونیم که آمار آمریکا همچنان بالاترین هست، البته نه به نسبت جمعیت بلکه در کل. و در مورد سایر کشورها هم باز اشاره کردی که تعدادی از کشورها شروع کردن ادامه اون روند که کاهش بدن تدابیر مربوط به مهار کرونا رو. مثلا در اتریش اعلام شد که قبلا 2 هفته پیش گفته شده بود که فقط مغازه‌های فروشگاه کوچک میتونن بازگشایی بشن، اما حالا کل فروشگاه اجازه فعالیت پیدا کردن. یا در آلمان از روز دوشنبه قرار هستش که کلیساها، موزه ها و زمین های بازی بچه ها بازگشایی بشه. یا در نروژ و جمهوری چک اعلام شده که سینماها از چند روز دیگه میتونن البته زیر ظرفیت فعال بشن. و خبر دیگه هست که من کوتاه اشاره کنم، در روسیه آمار ابتلا تقریبا 10,000 نفر، یعنی 9,700 نفر حدوداً افزایش پیدا کرد در 24 ساعت اخیر، که بزرگترین جهش برای روسیه است که آمار کل مبتلایان در این کشور رو به 1,124,000 نفر میرسونه. متشکرم سینا علی نژاد. نگاهی بندازیم به ایران. وزارت بهداشت ایران در تازه ترین آمار میگوید 65 نفر در اثر ابتلا به کووید 19 جان باختند و تنها 802 مورد ابتلای جدید به ویروس مشاهده شده. این دومین بار از زمان شیوع کرونا در ایران است که مسئولین میگویند کمتر از 1,000 نفر در یک روز به ویروس مبتلا شدند. ارقامی که بسیاری از منتقدان سیاست‌های دولت ایران در درستی آن شک دارند. همزمان بسیاری از جمله تعدادی از مقام‌های ایران درباره شیوع گسترده این ویروس در 3 ماه پاییز ابراز نگرانی کردند. ناصر مدنی گزارش می‌دهد. در تازه‌ترین آمار رسمی اعلام شده در ایران، شمار مبتلایان به ویروس کرونا و جانباختگان در اثر ابتلا به این ویروس همچنان سیر نزولی دارد. دلیلی برای احساس رضایت مسئولین و نگرانی منتقدین. ایرج حریرچی، معاون وزیر بهداشت ایران: شاهد موفقیت قابل توجه در کاهش موارد ابتلا به ویروس کرونا
کاهش مناسب موارد بستری و کاهش قابل توجه موارد مرگ و میر بودیم. به دلیل منازعات اقتصادی و ضرورت رفع مشکلات معیشتی مردم، مشابه کشورهای دیگر اهم از اروپایی و آسیایی و امریکا، شاهد بازگشایی تدریجی مشاغل و کسب و کارها هستیم. درباره درستی آمارهای رسمی کرونا در ایران، هم منابع داخلی و هم منابع خارجی ابراز تردید کردند. در آخرین مورد، مرکز پژوهش‌های مجلس ایران آمار واقعی مبتلایان و جانباختگان را چند برابر آمار رسمی دانسته. مقام‌های بیمارستانی، منابع محلی و تعدادی از نماینده‌های شهرهای مختلف در مجلس شورای اسلامی هم پیشتر گفته بودند که آمار مبتلایان به مراتب بالاتر از اعلام مقام‌های رسمی است. وزارت بهداشت اما در پاسخ گفته تفاوت آمار به دلیل محدودیت‌ها در آزمایش است. در ایران از 30 بهمن پارسال که اولین مورد ابتلا به کرونا شناسایی شد تا امروز 2.5 ماه گذشته و در این مدت به گفته وزارت بهداشت ایران 485 هزار آزمایش تشخیص کووید 19 انجام شده است. این در حالی است که در بریتانیا هر روز بیش از 100 هزار آزمایش و در آمریکا تا امروز نزدیک به 7 میلیون آزمایش کووید 19 انجام شده است. با این حال رئیس جمهوری ایران پیشتر اطمینان داده بود که ایران نسبت به کشورهای غربی عملکرد بهتری در مبارزه با کرونا داشته. تازه ترین راهکار دولت که امروز در جلسه ستاد مبارزه با کرونا درباره آن تصمیم گیری می شود، طبقه بندی شهرها و استانهای ایران به سه وضعیت سفید، زرد و قرمز است. حسن روحانی رئیس جمهوری گفته که به زودی شهرستانهایی که در وضعیت سفید باشند، امکان بازگشایی اماکن مذهبی و تفریحی و گردشگری را خواهند یافت. این یک آغازی هست برای گشایش در امور معنوی و مذهبی که مورد علاقه شدید مردمه و انشاءالله امیدواریم با مراعات مردم روز به روز هم این مناطق سفید ما گسترش پیدا بکنه. اما آنچه بیش از هر چیز باعث نگرانی است نه آمار فعلی که احتمال شیوع دوباره این بیماری در پاییز است. ناشناخته بودن ویروس کرونا جدید برای محققان و تردید در آمارهای رسمی مقامات ایران سوالهای تازه‌ای را به وجود آورده. اینکه چقدر ممکن است در شیوع دوباره کرونا در پاییز این ویروس با آنفولانزا یا سایر بیماری‌های واگیر اشتباه گرفته نشود و تا چه اندازه مسئولین برای مبارزه با آن آماده و در اطلاع رسانی درباره آن شفاف خواهند بود. گزارشی بود از ناصر مدنی. و حالا با دکتر محمد کاظم عطاری، پزشک و محقق دانشگاه جورج واشنگتن در همین شهر گفتگوی داشته باشیم، بیشتر در مورد وضعیت کرونا در ایران و تدابیر مقامات برای مقابله با اون صحبت بکنیم. درود بر شما آقای دکتر. همونطور که در گزارش هم شنیدیم و دیدیم، مقامات بهداشتی ایران هشدار دادن که موج دیگه از کرونا در پاییز امسال به ایران خواهد رسید. این هشدار بر چه اساسی داده شده و چقدر میتونه درست باشه؟ خب بیشتر اساس این گزارش و این هشدار برای این هست که تمام بیماری های ویروسی تقریبا اکثریت قریب به اتفاقشون در فصل پاییز و ابتدای زمستان بیشتر میشن. انواع کرونا ویروس های نوع دیگه که خب بیماری سرماخوردگی هم جزوش هست، آنفولانزا، به خصوص آنفولانزایی که سال قبل شایع شده بود و کشتار بسیار زیادی هم داشت، باز در پاییز در واقع شیوع پیدا میکنه. و همونطور که در گزارش هم اشاره شده بود، نکته مهم این هست که ما نتونیم تشخیص افتراقی بدیم بین آنفولانزا و بیماری کرونا ویروس کووید 19، اتفاقی که در ابتدای شیوع این بیماری افتاد و باعث شد که درصد مرگ و میر بسیار بالا بره. این کاملا قابل پیشبینی و قابل پیشگیری هست این قضیه، به شرط اینکه مسئولین از همین الان اقدام بکنن. آنفولانزا هم واکسن داره، هم تقریبا قابل درمان هست. اگر واکسیناسیون به میزان بسیار بالا در جمعیت صورت بگیره و از اواخر تابستان این واکسیناسیون شروع بشه، حداقل این هست که ما مقدار ابتلا به آنفولانزا رو بسیار کمتر خواهیم داشت. و از طرفی آنفولانزا بسیار قابل تشخیص هست، با کیت‌های بسیار ارزان و در ظرف چند ثانیه میتونن همه این در تمام مطب‌ها و مراکز پزشکی میتونه انجام بشه. و وقتی آنفولانزا که تعداد بسیار زیادی در پاییز مبتلا خواهند شد تشخیص افتراقی داده بشه، اون وقت تکلیف برای بیماری کووید 19 روشن‌تر هست و شرایط آماده‌تر هست برای مقابله با این ویروس.
معاون وزیر بهداشت ایران ایرج حریرچی دیروز گفتش که هدف بعدی دولت غربالگری و بیماریابیه و میدونیم که این کار فقط با تست و آزمایش میشه انجام بشه شدنیه. آیا با توجه به میزان تستی که ایران الان داره انجام میشه میتونیم بگیم که ایران ظرفیت و توانایی اینو داره که این روش رو ادامه بده و شیوع دوباره کرونا جلوگیری بکنه؟ تجربه توی دو ماه و نیم گذشته داره نشون میده که غربالگری هایی که اینها انجام میدن بیشتر جنبه نمایشی داره تا جنبه علمی. همطور که شما فرمودید و نکته بسیار مهمی هم هست، غربالگری تنها و تنها با انجام تست میشه بهش اطمینان کرد و مشخص کرد. اتفاقی که در آلمان افتاد، کره جنوبی و کشورهای دیگه با غربالگری درست تونستن بیماران رو تشخیص بدن، توصیه به موندن در خونه اونها بشه و در واقع زنجیره انتقال بیماری رو قطع کردن. اما اینی که ما با چند تا تلفن یا با تست‌های چینی که اصلا هیچ جای دنیا در واقع قابل اعتماد نیست براشون و همه دارن برمیگردونن، ما بخوایم با اونها این کار رو انجام بدیم، نه تنها این موضوع باعث میشه که یه غربالگری درستی انجام نشه، بلکه یک اطمینان کاذبی به افرادی میده که تست هاشون منفی میشه و میگن خب ما تست دادیم منفی بوده، در صورتی که تست ها هم معیوب هست. پس باید با تست انجام بشه همونطور که شما فرمودید و از طرفی کیت های تشخیصی درست، قابل قبول و معتبر و حداقل با قابلیت اعتماد بالای 60-70%. بعد خیلی کوتاه اگه بفرمایید این تستی که گرفته میشه جوابش تا چه مدت معتبره؟ به هر حال میشه الان من نداشته باشم این بیماری رو ولی 10 روز دیگه مبتلا شده باشم. دقیقاً همطور که میفرمایید باید به صورت دوره‌های متناوب حداقل کسانی که میخوان تست بشن باید هر 14 روز یک بار این تست انجام بشه. اعتباری برای هیچ کدوم این تست‌ها حتی برای 3 روز بعدش هم نیست، ولی توصیه میشه که هر 14 روز یک بار انجام بشه اگه قرار بر غربالگری هست. یعنی به این معنی نیست که اگر تمام مردم ایران غربالگری بشن و بگن تستشون منفی هست هفته آینده نداشته باشن. پس باید این تست به طور مداوم و مرتب انجام بشه تا قابل اعتماد باشه و نتایجش هم قابل استناد. خیلی متشکرم آقای دکتر. دکتر محمد کاظم عطاری، پزشک و محقق دانشگاه جورج واشنگتن. رسانه‌های دولتی تاجیکستان تعداد مبتلایان بیماری کووید 19 در این کشور را تا شام روز شنبه 76 نفر و شمار جانباخته ها را 2 نفر گزارش کردند. شهردار دوشنبه هم مسئولان شهر را موظف کرده تا در کوتاه‌ترین فرصت 3000 تخت اضافی برای بیماران کووید 19 در پایتخت تاجیکستان آماده کنند. همزمان هیئتی از کارشناسان سازمان بهداشت جهانی هم برای بررسی وضعیت مبارزه با ویروس کرونا وارد تاجیکستان شده. با همکارمان سهراب زیاد در شهر دوشنبه در تماس هستیم. صبحت بخیر سهراب. اول از همه با تازه ترین آمار شروع بکنیم. تازه ترین آمار همون آماری هست که شام دیروز مسئولین دولت اعلام کردند. بر اساس این آمار تا به حال تا شام روز شنبه 76 نفر در تاجیکستان با کرونا گرفتار شدند و این بیماری جان 2 نفر را گرفته و همزمان مقامات تاجیکستان گفتند که 217 نفر بهبود پیدا کرده ظرف 24 ساعت آینده و مرخص شدند. البته باید در نظر گرفت که بسیار این آمار را زیر سوال میبرند، زیرا آنچه که در رسانه های اجتماعی و همینطور رسانه های غیر دولتی گزارش میشود امکان دارد که تعداد واقعی مبتلایان و همینطور جانباختگان بیماری کووید 19 در تاجیکستان بیشتر از این ارقام باشد که دولت اعلام کرده. باید در نظر گرفت که صبح دیروز اول اعلام کردند که تعداد مبتلایان از 15 به 32 نفر رسیده و ظرف 10-12 ساعت این آمار و ارقام یک بار تغییر کرد. البته بسیار این تغییر را در شماره جانباختگان و همینطور مبتلایان با آن مربوط میدانند که شام شب شنبه یک هیئت از سوی سازمان بهداشت جهانی برای بررسی وضعیت واقعی مبارزه با کرونا در تاجیکستان وارد این کشور شده و شاید به این دلیل مقامات ناچار شدند که آماری بیشتری از مبتلایان و همینطور 2 نفر جانباخته کرونا را اعلام کنند.
از تمهیدات و تدابیر دولت برای مقابله با شیوع این ویروس چی میتونی به اون بگی؟ نازنین، مهمترین خبر شاید این باشد که شهردار دوشنبه در یک بیانیه به مردم کشور، به مردم پایتخت تاجیکستان گفته که آرامی را حفظ کنند و تدابیر بهداشتی را رعایت کنند. به گفته ایشان حالا در شهر دوشنبه حداقل 30 مرکزی درمانی و بیمارستان برای پذیرش نیازمندان آماده هست و همینطور 5300 تخت خواب دارند این مراکز و بیمارستان ها و کادری درمانی با تعداد 5300 نفر دیگر آماده خدمت هستند. اما باید در نظر گرفت که دیروز که من با چند نفر از این بیماران تلفنی صحبت میکردم، میگفتند که وضعیت در بیمارستان هایی که در شهر دوشنبه برای به اصطلاح بیماران کووید 19 در نظر گرفته شده پر است و دارند بیماران را به نواحی اطراف دوشنبه میفرستند و شهردار دوشنبه هم به مسئولین دستور داده که در کوتاه‌ترین فرصت 3000 تخت دیگر برای بیماران کووید 19 آماده بکنند. باید این نکته را هم گفت که بانک جهانی در یک ارزیابی تخمین زده که ممکن است تعداد مبتلایان به بیماری کووید در تاجیکستان از 60000 تا 230000 برسد و همینطور تعداد جانباخته ها هم از 6500 تا 21000. البته مقامات در این رابطه هیچ اظهاری نظر نکردند، اگرچه برخی از نماینده های پارلمان پیشنهاد کردند که با توجه به وضع واقعی بیماری کووید در تاجیکستان در این کشور باید وضع اضطراری اعلام شود و رفت و آمدهای بیشتر محدود کرده شود تا اینکه از افزایش، از گسترش این بیماری در این کشور جلوگیری به عمل آید. متشکرم سهراب زیاد. هر دوشنبه چشمانداز بامدادی را از بی بی سی در لندن میشنوید. وزارت خارجه افغانستان میگوید گزارش هایی دریافت کرده که حکایت از کشته شدن تعدادی مهاجر افغانستانی در مرز با ایران به دست مرزبانان ایرانی دارد. محمد حنیف اطمر، سرپرست وزارت خارجه افغانستان، با ابراز تأسف از کشته شدن تعدادی از کسانی که قصد گذر از مرز را داشتند گفته درباره این موضوع تحقیق خواهد شد. در شبکه‌های اجتماعی نیز تصاویری منتشر شده که گفته شده تصاویر اجساد افرادی است که به رودخانه مرزی هریرود انداخته شدند. مرزبانی ناجا این خبر را تکذیب کرده و گفته که در این مورد تحقیق شده و مشخص شده چنین موضوعی صحت ندارد. نسرین نوا از کابل گزارش می‌دهد. کارگرانی که قاچاقی از مسیر ولسوالی گلران هرات به ایران می‌رفتند، گیر مرزبانان ایران افتادند. ادعا می‌کنند که مرزبان‌ها پس از 1.5 روز کار اجباری و شکنجه بیش از 50 نفر را به آب دریای هریرود انداختند. از این میان تنها بیش از 20 نفری که شنابلد بودند نجات یافتند. از 20 نفرشان هنوز خبری نیست. کتک زد، اینقدر زد که در دلش می‌خواست. که بسته ما مردم در آورد، ما مردم لخ کرد. که هر کاری که دلش بخواهم کار می‌کردم. صبحشم باید که لباس رو پوشیدیم، بریم آوردم کارم کرد، علاقه خودم بریم آوردم چین، سنگ منگم این بر اون بر کرد، 250 نفر بود، 230 نفر مرد و او برد. بقیش خود علا یا باز یا خود بدبختی هم جوری کشیدیم. ویدیوهای منتشر شده در شبکه‌های اجتماعی نجات یافتگانی را نشان می‌دهد که می‌گویند شکنجه شدند. از دشنام تا لت و کوب و سرانجام پرت کردن به رودخانه. 15 نفر از ما کشته شد، 6 تا میگویند تعدادی نوجوان هم در این میان هستند. سفرهای غیرقانونی کارگران افغان و بدرفتاری پلیس ایران با آنها بی سابقه نبوده، حتی تیراندازی، اما این شیوه تازه بود. افغانهایی که اجازه قانونی زندگی در ایران دارند هم حالا این طرف مرز دادشان به آسمان رسیده. اینجا مرز دو قارون هرات، مردم از 5 صبح تجمع کردن. صدای مهاجر افغان که اجازه بازگشت به ایران ندارد. پس از شیوع ویروس کرونا، ایران ورود اتباع افغانستان را ممنوع کرد. 2 روز قبل اما خبر باز شدن مرز ایران هزاران مهاجر را به اینجا کشاند.
در حالی که پس از شیوع گسترده ویروس کرونا در ایران ده ها هزار مهاجر افغان به کشورشان پناه بردند. شماری اما هنوز خواهان بازگشت به ایران هستند. کسانی که کارت اقامت دارند و دور از خانواده ماندند. فامیلای ما مادرم مثال مریض بوده، فوت کرده. من با سیز اومدم از ایران. خب موقعی که من اومدم کرولای وجود نداشته که حالا بگم من از دست کرولا جسته باشم، اگر من به دست کرولا به جسته بیامدی زن و چه خورم میاردم. آمدم به اینجا من چهار برد میشه که بیامدم. این روزها صف در مقابل قنسولگری ایران در هرات هم طولانی است. نگران خانواده هستند و شاکی از بی‌توجهی مسئولین. ایران روز چهارشنبه برای 7 ساعت مرز را به روی افغانستان باز کرد. حدود 300 نفر به شمول دانشجویان و تاجران از فرصت استفاده کردند. اما این فرصت کوتاه بود. فقط 1 روز. اگرچه در 2 ماه گذشته ترس از کرونا بیش از 130 هزار مهاجر افغان را از ایران وادار به بازگشت کرده، اما به نظر می رسد برای شماری ترس گرسنگی بیشتر از ترس آلودگی به کرونا است. نسرین نوا گزارش میداد. فرصتی است که طبق معمول از شما بینندگان و شنوندگان برنامه دعوت کنم که دیدگاه های خودتون رو در مورد مطالب برنامه با فرستادن پیام با ما در میون بگذارید. منم قول میدم تا جایی که بشه در نیمه دوم برنامه پیام های شما رو بخونم. هنوز هم در سراسر دنیا موضوع روز بیماری کووید 19 است. شما میتونید در مورد تاثیر این بیماری بر زندگیتون به ما بگید و یا در مورد هر موضوع دیگه‌ای که در برنامه میشنوید. این هم راه تماس با ما. دیدگاه های شما در این برنامه در تلگرام به بی بی سی شما بامدادی @bbc.co.uk 2044-370-412-22-22 بر اساس گزارش ها محمد نوریزاد فعال سیاسی در زندان مشهد رگ دست خود را زده اما نجات یافته. آقای نوریزاد پیشتر با انتشار یک فایل صوتی با آزار خانواده‌اش اعتراض کرده و تهدید کرده بود برای نجات آنها از زیر فشار خودکشی خواهد کرد. محمد نوریزاد تابستان پارسال بعد از پیوستن به گروهی از فعالان سیاسی و مدنی که خواهان استعفای آیت الله خامنه ای رهبر ایران بودند بازداشت شد. او پیش از این هم به دلیل فعالیت‌های سیاسیش چند بار زندانی شده و اعتصاب قضا کرده. در گفتگوی تلفنی با فاطمه ملکی همسر آقای نوریزاد از وضعیت او پرسیدیم. امروز صبح من با زندان وکیل‌آباد مشهد تماس گرفتم و اون آقای مراقبی که بودند سوال کردم که از احوال آقای نوریزاد و گفتن که حالشون خوب هست. من دیروز دیدمشون، امروز هم بچه‌ها به من گزارش دادن حالشون خوبه. و من با یک اطمینان خاطری چند ساعت بعد رو سپری کردم. بعد آقای مکی که وکیل پرونده آقای نوریزاد در مشهد هستن ایشون تماس گرفتن و قرار بود که ایشون امروز ملاقات داشته باشن با آقای نوریزاد. البته ایشون چند روز قبل پیگیری میکردن برای این ملاقات و خوشبختانه امروز بهشون ملاقات دادن. وقتی رفت دیدن که این ملاقات کابینی دیدن پشت شیشه، دیدن که آقای نوریزاد هم سرشون بانتیچیل هست و هم دستشون و توضیح داده بودن که بله یا با یک تیغی حالا یا با شیشه نمیدونم رگ دستشون رو بریده بودن و متاسفانه خب اون کاری که نباید اتفاق افتاده بود و ایشون رو به بهداری منتقل کردن و الان هم هنوز در بهداری هستن. البته زمانی که آقای مکی اونجا بودن این گزارش رو دادن، حالا دیگه الان بعدش از بدهیشون خبر نداریم چون که متاسفانه دوستان آقای نوریزاد با خانواده هاشون تماس گرفتن، خواستن که اطلاع رسونی کنن، سریع تلفنشون رو قطع کردن و الان هم مطلع شدم که تلفن کارت تلفن همه اینها رو ازشون گرفتن و ما الان در حقیقت یک در بیخبری هستیم و اگر آقای مکی امروز نمیتونستن آقای نوریزاد رو ببینن صد درصد این خبر هم به گوش ما نمیرسید و این شرایطی هستش که الان آقای نوریزاد درش به کار میبرن. ایشون که اولا جرمی انجام نداده بوده، غیر قانونی در بازداشت 9 ماه و با اون به اصطلاح انفرادی و بعد در اطلاعات نگه داشتن، بعد منتقل کردن و زندان وکیل آباد، این مسائلی که برای ایشون پیش آوردن و بعد ما گفتیم آزادشون کنن مخالفت کردن، گفتیم مرخصی بدید مخالفت کردن، گفتیم انتقال بدید لااقل به تهران مخالفت کردن،
و وقتیشون تلفن میزنه تلفنش رو قطع میکنن. عمل آقای میزا هیچ کس تایید نمیکنه، خودشون هم تایید نمیکنن، ولی اینقدر تنگنا قائل میشن و بعد ایشون در حقیقت پیام رسان همه زندانیان هستن. فاطمه ملکی نوریزا صحبت میکرد. نگاهی بندازیم به خلاصه چند خبر مهم. در آمریکا آمار مرگ در اثر ابتلا به ویروس کرونا از 65,000 نفر بالاتر رفته. همزمان با ادامه کاهش تعداد مرگ و میر در اروپا، کشورها برای کاهش محدودیت‌های منع رفت و آمد آماده می‌شوند. در ببخشید وزارت بهداشت ایران میگوید در 24 ساعت منتهی به 13 اردیبهشت 65 نفر به علت کرونا جان باختند و 802 نفر مورد ابتلای جدید شناسایی شده. ارتش سوریه میگوید انفجارهای در انبار مهمات در شرق شهر حمص باعث بروز تلفات شده، اما حمله هوایی توسط اسرائیل به این مرکز را رد کرده. و در پی کشته شدن دست کم 47 نفر در شورش زندان لوسیانوس در حومه شهر گواناره در ونزوئلا، کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل از دولت این کشور خواهان تحقیق در این باره شده. خب ببینیم در ادامه برنامه چی داریم. گزارشی داریم درباره هزاران مسافر که سعی می‌کنن پول پروازهای لغو شده‌شون رو به دلیل کرونا پس بگیرن، و نگاهی هم می‌ندازیم به تاثیر کرونا بر آزادی مطبوعات، و البته راز دانش رو هم داریم. پزشکان میگن که بیماری کووید 19 که ناشی از ویروس کرونا است، در موارد شدید نه فقط ریه بلکه سایر اعضای حیاتی بدن رو هم تحت تاثیر قرار میده. در گزارش اول میشنویم که چرا و چطور این اتفاق میفته. بعد به پیشرفتی در درک نحوه کارکرد HIV یعنی ویروس عامل ایدز خواهیم پرداخت. هزار نفر مسافر در کشورهای مختلف برای پس گرفتن پول پروازهای لغو شدهشان به دلیل کرونا در سردرگمی به سر میبرند. مقام‌ها در ایران گفتند معادل 95 میلیون دلار سرمایه مردم در حساب‌های شرکت‌های هوایی و مسافرتی خارجی است که از پس گرفتن آن عاجزند. در بعضی از کشورها از جمله کانادا و بریتانیا، ده‌ها هزار معترض با امضا پای توماری از دولت‌ها خواستند به هواپیمایی‌ها فشار بیاورند. کابون خاموش گزارش می‌دهد. این فرودگاه همیشه پر، خالی تر از همیشه. مثل بیشتر فرودگاه‌های جهان به دلیل شیوع کرونا با سرنوشت نامعلوم روبروست. در بیرون ترمینال کرونا دو سوم کل هواپیماهای مسافری جهان را خاموش کرده و ده‌ها هزار مسافری که در انتظار پس گرفتن پول بلیطشان هستند در سردرگمی به سر می‌برند. صدای چند نفر از مسافران شاکی: 41 میلیون تومان پول ما رو خورده و الان 3 ماهه که ما پولمون رو از این آژانس میخوایم و این آژانس غیب شده رفته و اصلا جواب ما رو نمیده. با دفتر قطر تو تهران تماس گرفتم، گفتن شما بعد 28 روز صبر بکنید. من بعد از این 28 روز مجددا باهاشون تماس گرفتم، گفتن که درخواست شما هنوز پندینگ هست، به اصطلاح هیچ اقدامی روش نشد. در ایران هفته پیش مقام‌ها در این مورد آمار زد و نقیزی دادند، اما آنچه واضح است این که تلاش اکثر مسافران برای پس گرفتن پولشان از هواپیماهای خارجی و شرکت‌های مسافرتی داخلی در 4 ماه گذشته بی‌نتیجه بوده. حرمت الله رفیعی، رئیس انجمن خدمات مسافرتی هوایی: بالغ بر 400 میلیارد تومان پول مردم در اختیار ایلان‌ها هست و مردم هم نمیتونن پولشون رو مسترد کنن. دفاتر ما هم انقدر توان ندارن. از سوی برخی از شرکت ها به جای پرداخت پول نقد به مسافران گفتند با پول بلیطشان میتوانند در آینده بلیط جایگزین بگیرند. از جمله هواپیمایی قطر که به مشتریانش کوپن 2 ساله پیشنهاد کرده. بعضی از مسافران هم گفتند نمایندگان قطر ایرویز از آنها خواسته با هزینه بلیط عطر بخرند. هواپیمای قطر به BBC فارسی گفت این سیاست رسمی شرکت نیست و شاید سوء تفاهم شده باشد. اما پروازهایی که از طریق آژانس‌های مسافرتی خریداری شده و یا شامل چند شرکت هوایی می‌شود، مشکل مسافران را پیچیده‌تر کرده. محمد ساکن کانادا از طریق یک آژانس بلیط خرید تا بعد از 3 سال با خانواده‌اش تهران برود. تقریبا میشه گفت از اوایل ماه اپریل شروع کردم به تماس گرفتن. شاید بگم بالای 10 بار من با فلایت هاب تماس گرفتم و اونا ریفر میدن منو به ایلاین. به ایلاین میگه که پرواز کنسل شده، ایلاین پولو برنمیگردن. حتی این آخرین بار که انقدر باشون بحث کردن حتی تلفن رو من قطع کردن.
و به من اعتبار دادن که تا آخر ماه آگست باید بلیطمو مثلا خریداری کنم، اگه نه که کلا پولم سوخت میشه. قوانین بیشتر کشورها در مورد لغو پروازها شرکت‌های هوایی را مکلف به پرداخت وجه نقد مشتریان می‌داند. در کانادا گبر لوکاس و همکارانش دادخواستی را انداخته که تا حالا بیش از 40,000 نفر از جمله محمد آن را امضا کردند به هدف آگاهی دهی به مشتریان در مورد حقوقشان. گبر لوکاس دادخواه حقوق مسافران: بر اساس قانون مسافرها حق دارن پول پروازهای لغو شده خودشون را پس بگیرن. هر کسی به شما چیزی غیر از این میگه دروغ گفته. شرکت‌های هوایی حق ندارن پول مشتریاشون رو گروگان بگیرن و یا از اون مثل قرض بدون سود استفاده کنن. شرکت‌های هوایی تا اینجا تنها در اروپا تا پایان ماه می به ارزش 8 میلیارد پوند بلیت فروختند که باید به مشتریان برگردانند. اما بلایی که کرونا بر سر صنعت گردشگری و هوانوردی آورد بی سابقه بوده و حصول این پول‌ها ساده به نظر نمی‌رسد. و اگر دولت‌ها و شرکت‌های مسافرتی فشار قانونی و کمک مالی ارزانی نکنند، مردم تا ماه‌ها دنبال پول‌های از دست رفته‌شان سرگردان خواهند بود. کاون خاموش، بی بی سی. و حالا نوبت میرسه به روزنامه‌های امروز تهران که امروز به دلیل کمبود وقت فقط در یک بخش به اون گوش خواهیم کرد. با فرشته قاضی، روزنامه‌نگار در آتلانتا. بررسی روزنامه‌های امروز تهران رو شروع می‌کنیم با 20 سال گذشت حالا چه از اعتماد. مسئولان بدانند که نقد براندازی نیست از ایران و در نهایت هم آیا رسانه‌ها به نمایشگاه مطبوعات نیاز دارند از ابتکار؟ مطالبی که امروز برامون انتخاب کردی همشون به مناسبت روز جهانی مطبوعات به همین موضوع پرداختن. مثلا در روزنامه اعتماد عباس عبدی اشاره میکنه به بسته شدن فلهی مطبوعات در سال 79، میپرسه که خب 20 سال گذشت حالا چه؟ همونطور که اشاره کردیم عباس عبدی بستن فلهی مطبوعات در اردیبهشت 79 رو ریشه اصلی وضعیت نابسامانی‌های کنونی کشور دونسته و معتقد هستش که آنچه که در ادامه موجب گسترش افسار گسیخته فساد و ناکارآمدی شد غیبت چنان مطبوعاتی بوده. آقای عبدی اشاره کرده به انتشار یک روزنامه از سوی صدا و سیما و نوشته که اکنون 20 سال از اون ماجرا گذشته. نه صدا و سیما جایگاه گذشته رو داره، نه اون مطبوعات نای نفس کشیدن. روزنامه ای هم که صدا و سیما منتشر کرد معلوم نیست در کجای نقشه رسانه‌ای کشوره. کشوری که یک کانال تلگرامی مثل آمد نیوز تبدیل به کابوس رسانه‌ای براش شده بود و امروز هم بازیگردان فضای رسانه‌ای کشور نه در داخل که در خارج از ایرانه. از همه بدترین که فساد و ناکارآمدی گسترده‌ای رو شاهد هستیم که هر روز در دادگاه‌ها بخش کوچکی از کوه یخ رو داریم می‌بینیم. مطلب بعدی از روزنامه ایرانی، روزنامه دولت، که از مسئولین خواسته مطبوعات رو به حال خودشون بگذارن. دقیقاً همینطوره. بهروز بهزادی در این روزنامه توضیح داده که اغلب هنوز اون روزگاری که مردم قبل خرید روزنامه مورد نظر خود از خیر خواندن تیتر روزنامه‌های چیده شده روی دکه روزنامه فروشی‌ها نمی‌گذشتن رو به یاد داریم، اما حالا کافیه نگاهی به مطالب اغلب روزنامه‌ها داشته باشیم تا ببینیم عمده تفاوت اونها تنها در تیترهاست، وگرنه خود مطالب فرق چندانی با یکدیگر ندارن. آقای بهزادی تقصیر رو نه متوجه اهالی مطبوعات که متوجه فرهنگ اشتباهی میدونه که فقدان روحیه نقدپذیری هست و از گذشته‌های دور گریبان مطبوعات رو گرفته. نویسنده از مسئولین خواسته مطبوعات رو به حال خودشون بگذارن، دست از برخی محدودیت‌ها بردارن و اجازه بدن که روزنامه‌ها و دیگر نشریات چاپی در رقابت با همدیگه برای بازگرداندن اعتماد از سوی مردم تلاش بکنن. و بعد هم روزنامه ابتکار که به همین مناسبت روز جهانی مطبوعات رفته به سراغ نمایشگاه مطبوعات که امسال برگزار نمیشه. فاطمه امین و رویا در واقع این سوال رو طرح کرده که آیا اصلا رسانه‌ها به نمایشگاه مطبوعات نیاز دارند و اشاره کرده به اینکه 27 سال پیش اولین دوره از نمایشگاه مطبوعات برگزار شده، اما در چند سال آخر اهالی مطبوعات برخیشون معتقد بودن این نمایشگاه دیگه کارکردی نداره، لزومی به شرکت در اون نمیدیدن، برخی هم با سیاست‌گذاری‌های موجود موافق نبودن. و اما به هر صورت دو ساله که نمایشگاه برگزار نمیشه و موضوع مهمتر از برگزاری یا عدم برگزاری نمایشگاه به اعتقاد نویسنده
این هستش که کرونا مطبوعات رو هم مثل بقیه مسائل تحت تاثیر قرار داده. رسانه ها با مشکلات متعددی دست و پنجه نرم میکنن، از تعدیل نیرو گرفته تا کاهش آگهی ها که به عنوان مهمترین منبع درآمدی رسانه و مطبوعاته، و در این شرایط ممکنه بسیاری از مطبوعات، حتی اونایی که سالها فعالیت داشتن و اسم و رسمی دارن، هم به سوی تعطیلی پیش بره. فرشته قاضی و روزنامه امروز صبح تهران. امروز سوم ماه مه، روزی است که 27 سال پیش به پیشنهاد یونسکو با عنوان روز جهانی آزادی مطبوعات نامگذاری شد. این سازمان با اتکا بر این باور که جراید آزاد، فراگیر و مستقل که از اجزای ضروری جامعه دموکراتیک است، هر ساله در این روز همایش‌ها و نشست‌هایی برگزار می‌کند. امسال این نشست‌ها هم در سایه همه‌گیری بیماری کووید 19 به صورت مجازی برگزار خواهد شد. اما این تنها تأثیر این بیماری بر فضای مطبوعات جهان در این روزها نیست. انعکاس اخبار مربوط به ویروس کرونا در بسیاری از کشورها تبدیل به چالشی برای سنجش آزادی مطبوعات شده. بسیاری از روزنامه‌نگاران در انعکاس اخباری که می‌تواند بر زندگی شمار بسیاری از مردم جهان تأثیر بگذارد، آزاد نیستند. دولت‌های زیادی به بهانه این ویروس خواهان کنترل و نظارت بیشتر بر مطبوعات هستند. در گفتگوی با حبیب حسینی فرد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی، ابتدا از او پرسیدم که با توجه به این محدودیت‌ها، آیا مطبوعات توانستند آنطور که از آنها انتظار می‌رفت عمل کنند؟ واقعیش اینه که باید یه مقداری مثلا فاصله برخورد کرد، چیز کشورها رو میشه مثلا مختلف برخورد هاشون در نظر بگیریم که تو کشورهای اونجاهایی که آزادی های سیاسی بوده، آزادی های مطبوعاتی تقریبا تثبیت شده بوده، اونها شاید آتش ملت برای دسترسی به اطلاعات واقعی تر فراتر از اون چیزی که در شبکه های اجتماعی می اومده باعث شده که حتی یک رویکرد جدیدی یا یک استقبال و صدا رونق جدیدی برای روزنامه‌ها و نشریات پیش بیاد. منتها مشکل این توی کشور دموکراتیک این بوده که اینها بدون تبلیغات که خود بسیاری از شرکت‌ها هم تو چارچوب این محدودیتی که برای کرونا ایجاد شده خب مجبورن فعالیتشون تعطیل کردن و تبلیغاتی هم به رسانه‌ها و نشریات نمی‌دن، اونم به عنوان یکی از ستون‌های اصلی تامین مالی این رسانه‌ها. به خاطر همین می‌بینیم در حالی که استقبال و رویکرد به رسانه‌ها در کشورهای دموکراتیک زیادتر شده، ولی اینها به خاطر اینکه نمی‌تونن تامین مالی بکنن خودشون رو صرفاً از طریق فروش آبونه و نیاز دارن به اون ستون اصلی مربوط به تبلیغات و اون نیستش، از این جهت شروع کردن به اینکه محدود کردن خودشون رو، پاره وقت کردن بسیاری از کارمندا و ژورنالیستای خودشون رو. یعنی یک وضعیت بسیار پارادوکسی ایجاد شده. کشورهای غیر دموکراتیک، کشورهایی که بسته نیمه بسته، اونها اینه که خود دولت‌ها هم به نوعی وارد شدن که شفافیتی رو که میتونستن این نشریات راجع به آمارهای مربوط به شیوع کرونا، مربوط به نوع عملکرد و کارکرد دولت‌ها در برابر این بحران‌ها، اینها رو به مردم برسونند، اینها رو ما می‌بینیم دست محدود کردن. از کشوری مثل مجارستان بگیریم تا ایران، تا مصر، تا عربستان سعودی، حتی در مورد مثل ترکمنستان دولت استفاده از کلمه کرونا را اصلا ممنوع کرده که چیزی به نام بحران کرونا یه مدتی البته وجود نداره در این کشور، نباید سرش صحبت بشه. در برزیل و حتی در آمریکا به رسانه‌ها حمله میشه که اینها دارن دامن میزنن بی خودی به جو و دارن بحران رو عملا که آنچنان عادی نداره زیاد بزرگش میکنن. ببینیم به هر صورت رسانه‌ها هم به لحاظ مالی، هم به لحاظ رویکردهای دولت‌ها و تو این بحران کرونا وضعیت مساعدی نداشتن. عفو بین‌الملل هم به مناسبت این روز یک بیانیه منتشر کرد و در اون بیانیه میگه بعضی از مقامات و مسئولان دارن اونقدر روی رسانه‌ها و روی آزادی بیان و دسترسی آزاد به رسانه‌ها فشار میذارن که در عمل دارن مردم رو از دسترسی به خبرهای مربوط به بهداشت و تندرستی خود بهداشت و سلامت محروم میکنن. دقیقاً منظورشون چیه از این حرف؟ خب رفتار مثلا درست مردم متناسب با بحران در شرایطی قابل تحققه که اطلاعات لازم رو داشته باشن، بدونن جنبه های بیماری چیه، چقدر شیوع پیدا کرده، چه راههایی برای مقابله باهاش هست، دولت داره چی کار میکنه، کجا ضعف داره. موقعی که در این موردها رسانه ها زیر فشارن که اطلاع رسانی دقیق نکنند، اطلاعات بهشون داده نمیشه، ازشون دریغ میشه و اینها
نمیتونند مردم به اصطلاح اطلاع رسانی بکنن، طبیعیه که مردم از اون حق اساسیشون محروم میشن. در نظر بگیریم که به هر صورت این بحران کرونا نشون داد که در کنار به اصطلاح قدرت دفاعی کشورها، قدرت اقتصادیشون، به هر صورت سلامت جامعه هم فاکتور بسیار بزرگیه که باید تمهیدات بزرگی براشون بشه، هم به لحاظ پیشگیری ها، هم به لحاظ سیستم درمان و حتی به نوعی جزی از استراتژی امنیت ملی داره میشه این سلامت مردم. توی همچین شرایطی طبیعیه که باید رسانه ها هم بیش از پیش با داشتن اطلاعات، با آگاهگری و روشنگری کمک کنن به یک همچین به اصطلاح وضعیت بهتری از سلامت مردم. و موقعی که خود دولت ها همکاری نمی کنن، سانسور می کنن، شفاف سازی رو به اصطلاح پیشینه می کنن، طبیعیه که رسانه ها هم با مشکل مواجه میشه. حبیب حسینی فرد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی. نگاهی بنازیم به چند از پیام‌های شما. شهلا نوشته: سلام، من خواهش می‌کنم که از دولت ایران بپرسید که افغان‌هایی که می‌خواستن وارد ایران بشن و بشن رو چرا افسرهای اونجا، یعنی سر مرز ایران، با اونها برخورد بد کردن و بعد از یک شب اونها رو در آب‌های شور پرتاب کردن که باعث مرگ اونها بشه، اون هم در ماه مبارک رمضان. البته من باید توضیح بدم به شهلا که مرزبانی ایران تکذیب کرده این خبر، گفته در این مورد تحقیق شده و نشون داده شده که این خبر درست نبوده. صبحان نوشته: خودشون پولو میخورن، میگن نمیتونیم پس بریم، توان نداریم. اشاره است به کسانی است که پول دادن، بلیط خریدن و حالا نمیتونن پولو از این شرکت ها پس بگیرن. و عزیزه گفته: آزادی هیچ جای دنیا وجود نداره و اگر کسی دم از آزادی بیان و غیره میزنه حتما سخت باهاش برخورد میشه. متشکرم از کسانی که با ما تماس گرفتن. بریم به سراغ خبرهای ورزشی با پوریا ژافره. اخبار ورزشی رو با یک خبر جالب در مورد حقوق زنان و مردان در ورزش شروع می‌کنیم. تیم ملی زنان آمریکا که شکایت کرده بود از فدراسیون فوتبال آمریکا، در دادگاه شکست خورد و در واقع شکایت اونها برای گرفتن حقوق مساوی به اندازه مردان به رسمیت شناخته نشد. اتفاقی که اینجا افتاده فقط مسئله حقوق برابر نیست، بلکه اینها 28 بازیکن تیم ملی زنان آمریکا می‌خواستن چیزی نزدیک به 66 میلیون دلار از فدراسیون فوتبال این کشور غرامت بگیرن بابت سال‌هایی که حقوق اونها رعایت نشده. جو بایدن، نامزد ریاست جمهوری آمریکا برای انتخابات ریاست جمهوری پیشرو، از طرف حزب دموکرات هم این تیم رو بسیار حمایت کرده و گفته که به تلاش خودشون ادامه بدن تا موقعی که بتونن حقوق خودشون رو بگیرن. یک نکته دیگه هم که باید اینجا اشاره کرد بهش، در مورد تیم ملی زنان آمریکا یه مقدار میشه گفتش که مورد به خصوصیه، به خاطر اینکه تیم ملی فوتبال زنان آمریکا به نسبت تیم مردان خودش بسیار موفق‌تره، بارها بیشتر از هر کشور دیگه قهرمان جام جهانی شده و تعداد فوتبالیستایی که در باشگاه‌های مختلف آمریکا در قسمت زنان بازی میکنن بیشتر از تمام بقیه دنیاست. و خب خلاصه اونها میگن که اون افتخار و همینطور اون دنبال کننده های تلویزیونی که مد نظر بعضیا هست رو اونها حتی میتونن که بیشتر از تیم مردان به همراه بیارن و باید که حقوق حداقل مساوی مردان داشته باشن. خبر دیگه ما در مورد صحبت‌های نخست وزیر اسپانیاست. حرفی که زده شده اینه که حدود 45 روز دیگه مسابقات لالیگا از سر گرفته بشه، در حالی که دولت فرانسه اومد مسابقات رو قدغن اعلام کرد. در اسپانیا بحث اینه که بازی‌ها پشت درهای بسته انجام خواهد شد. از دیروز به صورت انفرادی بازیکن‌های فوتبال تو باشگاه اسپانیا اجازه فعالیت پیدا کردن. قاعدتا همون فرمولی که آلمان و انگلیس دنبالش هستن رو هم اسپانیا می‌خواد اجرا بکنه، اینکه تعداد تست‌های زیادی رو در اختیار بازیکن‌های فوتبال و باشگاه‌ها قرار بدن، هم قبل از تمرین‌ها هم قبل از مسابقه‌ها، و باز هم قاعدتاً با یک فرمول مشابه انگلستان، یعنی یک تعداد استادیوم خاص رو در نظر بگیرن، چون دیگه مسابقه‌ها وقتی که بدون تماشاگر برگزار میشه دیگه مسافرت کردن به این ور اون ور خیلی مفهوم خاصی نداره. فقط در مورد لیگ فوتبال اسپانیا، چون که رده‌بندی در جدول طبق بازی‌های رفت و برگشت بررسی میشه، یه خورده پیچیدگی بیشتر خواهد بود. قاعدتاً میان نتایج مسابقه‌های
رفت رو به عنوان وقتی که دو تا تیم امتیازشون مساوی هست دیگه در نظر نمیگیرن و همه بازی‌های داخل خونه و خارج خونه رو یکسان بهش نگاه خواهند کرد و قاعدتا این تیم‌ها میتونن که کم کم وقتی که محیط امنی فراهم بشه شروع کنن و به آمادگی خودشون برسن و وقتی که اونها به آمادگی برسن میتونن مسابقات رو از سر بگیرن. و حالا هم نوبت میرسه به برنامه هفتگی امروز که راز دانش با سینا علی نشاط. سلام، به این شماره راز دانش خوش آمدید. برنامه‌ای برای مرور تازه‌های علمی جهان. پزشکان میگن که بیماری کووید 19 که ناشی از ویروس کرونا است، در موارد شدید نه فقط ریه بلکه سایر اعضای حیاتی بدن رو هم تحت تاثیر قرار میده. در گزارش اول میشنویم که چرا و چطور این اتفاق میفته. بعد به پیشرفتی در درک نحوه کارکرد HIV یعنی ویروس عامل ایدز خواهیم پرداخت. این هفته طبق روال اخیر برنامه رو با گزارشی درباره ویروس کرونا شروع می‌کنیم. بیماری کووید 19 در درجه اول یک بیماری دستگاه تنفسیه، یعنی ویروس کرونا وارد ریه میشه و برای همینه که بیماران بدحال اغلب برای تنفس به تقلا میافتن. اما از ابتدا معلوم بود که این بیماری در مواردی میتونه مشکلات شدید دیگری ایجاد کنه، مثلا در قلب و کلیه‌ها، و اخیراً هم معلوم شده که میتونه باعث انعقاد خطرناک خون بشه. حالا مقاله‌ای در نشریه علمی ساینس منتشر شده که میگه کووید 19 رو باید مجموعی از انواع بیماری‌ها دونست، نه فقط یک نوع بیماری. مردیت واتمن از نویسندگان این مقاله میگه که عفونت اولیه ناشی از این بیماری فقط بخشی از کل داستانه. معلوم نیست که این ویروس در برخی از ارگان‌ها علت مستقیم آسیب دیدگی باشد. یعنی مثلا اگر کلیه آسیب دیده، نشانه روشنی وجود ندارد که در اثر حمله ویروس بوده. احتمالاً در برخی موارد اتفاق می‌افتد، اما در سایر موارد ممکن است شاهد یک واکنش کلی در سراسر بدن باشیم. برای نمونه در بسیاری از بیماران مشکل انعقاد شدید خون دیده می‌شود که می‌تواند صدمه زیادی وارد کند. پدیده دیگر زمانی است که سیستم ایمنی بیش از حد فعال می‌شود و سلول‌های این سیستم به سلول‌های سالم بدن حمله می‌کنند. یعنی اینها مواردی است که ویروس مستقیم در صدمه خوردن بافت‌ها نقش نداره، بلکه به طور غیر مستقیم بهش دامن می‌زنه. بیماری البته از بخش فوقانی دستگاه تنفسی شروع میشه، اما در برخی موارد به بخش‌های زیرین این سیستم یعنی ریه‌ها نفوذ می‌کنه و اینجاست که مشکلات جدی برای ریه یا سایر اعضا پیش میاد. وقتی ویروس در بخش فوقانی سیستم تنفسی مثل بینی و حلق جا باز می کند، ممکن است باعث احساس ناخوشی شود یا بدون علائم باشد و چیزی احساس نکنید. اما بعد از حداقل یک هفته، اگر ویروس در حلق و بینی مهار نشده باشد، شروع به پایین رفتن از نای می کند و به عمق ریه، جایی که کیسه های ریز هوا قرار دارند، نفوذ می کند. کیسه هایی که کارشان رساندن اکسیژن به جریان خون است. با واکنش سیستم ایمنی به ویروس، در این کیسه ها تبادل اکسیژن سخت می شود و همینجاست که تنگی شدید نفس ظاهر می شود. این واکنش در ذات و ریه هم پیش میاد، اما در کووید 19 می تونه بسیار حاد و باعث انباشت مایعات و سلول‌های مرده در ریه بشه که خیلی خطرناکه. اما همزمان در مواردی قلب و کلیه هم آسیب می‌بینن. صدمه دیدگی قلب چیزی است که در بسیاری از بیماران بستری شده دیده می‌شود. این می‌تواند شامل ضربان نامنظم قلب یا تورم و کمکاری قلب باشد. برای مثال وقتی که پمپ خیلی قدرتمند قلب یعنی بطن چپ دچار نارسایی می‌شود و نمی‌تواند به بدن خون برساند. علاوه بر این انعقاد شدید خون پیش می‌آید و با شکل گرفتن لخته‌های خون هم رگ‌ها آسیب می‌بینند، هم لخته‌ها می‌توانند به جایی مثل مغز برسند و باعث سکته مغزی شوند. به گفته خانم وادمن، ویروس می‌تونه مستقیماً کلیه رو دچار عفونت کنه یا به طور غیر مستقیم باعث آسیب دیگه اونها بشه. ویروس کرونا نمیتونه بیرون از سلول تکثیر بشه و از یک گیرنده به نام ACE2 برای ورود به سلول‌ها استفاده می‌کنه. این گیرنده در سلول‌های ریه، بخش فوقانی سیستم تنفسی و همچنین معده، روده کوچک و کلیه وجود داره.
شواهدی هست که ویروس به گیرنده ایس 2 در سطح کلیه میچسبد و باعث آسیب مستقیم میشود. با این حال کلیه ممکن است طور دیگری هم در بیماران مبتلا به کووید 19 آسیب ببیند. برای مثال، هنگام استفاده از دستگاه تنفس مصنوعی در بیماران میتواند به کلیه صدمه بزند. یا داروی رمدسیویر که امید زیادی در مورد تاثیر احتمالی آن بر کووید 19 وجود داشته هم ممکن است به کلیه آسیب بزند. اما کاملا روشن است که وقتی بیماری که در بیمارستان بستری است دچار صدمه شدید کلیوی میشود، شانس زنده ماندن او به طور قابل توجهی کاهش پیدا میکند. برای همینه که به گفته او افرادی که از قبل مشکلاتی مثل دیابت، فشار خون بالا یا بیماری کلیوی دارن در برابر ویروس کرونا آسیب پذیرتر هستند. اوایل دهه 1980 بود که ویروس دیگری به نام HIV که عامل بیماری ایدز هست شیوع پیدا کرد. اون زمان هم مثل حالا باید ویروس به درستی ردگیری و شناخته میشد و در مرحله بعد داروهای لازم برای درمانش کشف میشد. امروز هنوز واکسنی برای HIV وجود نداره و این ویروس دائم با جهش‌های ژنتیکی در RNA سعی میکنه که داروهای ضد ویروسی رو دور بزنه. حالا مطالعه دقیقی درباره ماهیت RNA حامل این بیماری که اون رو از یک بیمار به بیمار دیگه منتقل میکنه منتشر شده. این مطالعه ممکنه سرنخی رو پیدا کرده باشه که شاید با کمکش بشه داروهای جدید ضد ویروسی ساخت، داروهایی که HIV در آینده امکان گریز از اون رو نداشته باشه. جاشوا براون از اعضای تیم تحقیق یادآوری میکنه که HIV چرا هنوز تهدیدی عمده در جهان به حساب میاد. در حال حاضر بیش از 40 میلیون نفر در جهان به ویروس HIV یا همان کاستی سیستم ایمنی مبتلا هستند. در آمریکا هم تعداد مبتلایان به حدود 1 میلیون میرسه. این بیماری اما کم و بیش تحت کنترله و برای بیماران مبتلا به این ویروس داروهای متعددی وجود داره. این بیماران اغلب طول عمری مثل بقیه دارند، اما باید همیشه داروهای متعدد ضد ویروسی مصرف کنند. او میگه یکی از دلایل لزوم مصرف داروهای متعدد به طور همزمان اینه که ویروس HIV میتونه به سرعت جهش کنه که به پیدایش نمونه های مقاوم تر منجر میشه. برای همینه که کنترلش عملاً یک چیز موقتیه. تیم دکتر براون در مطالعه تازه سعی کرده به سازوکار اولیه کار کرده این ویروس پی ببره، یعنی یافتن بخش‌های حساس‌تر ژن‌هاش که توانایی جهش در برابر داروی ضد ویروسی رو ندارن. نکته خیلی هیجان‌آور در مورد مطالعه ما اینه که بر بخشی از ویروس متمرکزه که تغییر نمی‌کنه. یعنی ویروس در این بخش تمایلی به جهش‌های عمده ژنتیکی نشون نمیده. این بخش در کنترل کردن ژن‌های RNA ویروس نقش بازی می‌کنه. وظایف مختلفی هست که RNA ویروس انجام میده و بخش مهمی از این وظایف تحت کنترل همین بخش کوچکه. مادی اصلی ژنتیکی HIV هم مثل ویروس کرونا RNA هست و برای تکثیر وارد سلول میشه. این مطالعه نشون داده که سلول‌های آلوده به ویروس دو نوع متفاوت از RNA رو تولید می‌کنن. به گفته آقای براون همین تنوع در کارکرد ویروسه که به تکثیرش در بدن کمک می‌کنه. البته مدت‌ها بود که دانشمندان از وجود دو نوع ساختمان متفاوت از RNA HIV خبر داشتن، اما نمی‌دونستن که چه چیز توازن میان تکثیر این دو ساختار رو کنترل می‌کنه. نکته ای که تیم دکتر براون حالا کشفش کرده. به عقیده ما این واقعیت که واحدی به کوچکی یک نوکلوتید چنین تأثیر بزرگی داره، اون رو به یک بخش خیلی جذاب برای هدف گرفتن با دارو تبدیل میکنه. البته ساخت دارو برای هدف گرفتن این بخش ویروس چیزیه که باید در آینده بررسی بشه و هنوز در مراحل اولیه است. نوکلوتید که دکتر براون بهش اشاره میکنه مولکول‌های عالی هستن که در زبان عمومی حالا به همون چهار پایه معروف ATCG شناخته میشن و پیشواهد اسیدهای نوکلئیک مثل DNA و RNA به حساب میان. و در اینجا به آخر برنامه این هفته میرسیم. تا هفته آینده روزهای خوبی براتون آرزو میکنم. سینا علی نژاد و راز دانش این هفته. چشم‌انداز بامدادی امروز البته در همینجا به پایان میرسه. همراه با همه همکارانم در این برنامه با شما خداحافظی میکنم. شب و روزتان خوش. Thank you.